پدر کلان ما یک دانه پشک داشت. این پشک خودش گپ میزد کتی چی کنم چی کار کنم صبحکی که میشه بیابت میکرد داینه بیاب میکرده نه گپ زدن دو میزده. بی تربیه پیشک. خب تربیه بود دیگه همین رقم بود دیگه. حیوان است. امی پدر کلان ما امی پیشک امی کشید 15 جریب زمینه 120 جریب زمینه پیشک قلبه میکرد قلبه رو پشت سرش جمع میکرد جزا میدادم بی تربیه خوب میکرد. من بچه با همت بی تربیه کنه 15 جریب چیست که با 150 جریب سرش اگه قلبه نکردم. باز امی پیشک پدر کلان ما تخم میداد دیگه 16 پیشک پدر کلانم تخم میداد. بعضی تخمه ازی بسیار زیاد میشد 120 دانه 200 دانه تخم میشد پیشک. باز ما تخمه زیر سر بام بنداختیم خشک میکردیم بازی را آرد میکردیم دو وقت زمان. بازی را خود تخمه را خشک میکردیم بازی می تخمه پیشک ما آرد میکردیم دو وقت آرد نبود. نارد جو بود نارد گندم بود. گندم چیزا رواج نبوده دیگه. نه